این مکتوب رو از بالین مادرت یافتم. مهگیر. مکتوب؟ بسار شدم از این کمپی. اوچا پس ترنالش کنیم. خودتون میدونی که سهر من کار میرم. خیلی تون باشه عقبی شما میدود. نبیره هاتون بخچه میروند. آیا وزنی نالش های شما یکون کس رو خود نمیبره. التیماس پس ترنالش کنید. مایلش بیسرم رفت خوب کن. بیزار کردید با همین نالش هایتون. اوچا خیلی صبحانه تیار شده. اوچا نمیخیزین روز شده. اوچا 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 خیزید مرا نترسونید. اوچا اوچا جا ای کاش که باز عمری دیگر می داشتم. پیشی پای چمک گل می کاشتم. ای کاش که باز عمری دیگر می داشتم. پیشی پای چمک گل می کاشتم. ای گل می کاشتم. گل ها برنگ می کاشتم. گل می کاشتم. گل ها صدرنگ می کاشتم. خاکی قدم شب بدیده بر می داشتم. خاکی قدم شب بدیده بر می داشتم. ای چه دیگری بخدا کی چه دیگری. ای چه دیگری بخدا کی چه دیگری. ای باورم کنه ناچه جانو جیگری. باورم کنه ناچه جانو جیگری. بیسرم جانم هستی دنیایم. بود و نبودی مادر. مرا ببخش که امشب تو را ناراحت کردم. همراهی همسر و فرزندانت نموندم که خواب کنی. اما جانی اوچه زمان تو خورد بودی. مرا هر زمان گریه کرده از خواب بیدار میکردی. من باشم با مهربانی و الله های شیرین تو را تا سحر خواب میکردم. از همه تو را بالا میدانستم چون جانم دوستت میداشتم. نمیدانم که نمیماندم که با پایت خار خلد. اگر بیمار میشدی تا سحر طبیبی تو میشدم و بالای سرت مینشستم. یک بار هم اوف نگفتم. تو رو خفه نکردم. اما امشب از سبب پیریم بیمار شدم و تو را ناراحت کردم. نموندم که تو خواب کنی.
اکنون فهمیدم که تو کلان شده، دیگر احتیاج به من پیری ناتوان نداری. پسرم، تو امروز از خداوند برای تو همه چیز را طلب میکردم و امشب باز از خداوند آخرین طلب را برای تو دارم که جانی مرا بگیرد و تو را دیگر ناراحت نکنم. کاش الله مهربان این دعای مرا قبول میکرد. در خوابم دیدم ماچم خمیر کرده سای، رفیدش بعد از کلچه فطیر بسته سای. در خوابم دیدم ماچم خمیر کرده سای، رفیدش بعد از کلچه فطیر بسته سای. خور من خانه اوچم میرم. با هیچ کجا نرف. خودت میدانی که من راه گشته نمیتوانم. مرا کی نگاه میکند؟ کی نگاه میکند؟ خودت؟ من مثل تو اوچم در عین کسلیش نمیپرسم. چی؟ کودکارم همراه میبرم. آمدنی مرا منتظر نشد. از دو سر پای تو سیاد نمیشود. خیر من رفتم. zifostudio.com ба канали мо Zifo Studio обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.